واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شدید العقاب. از غضب پروردگار بپرهیزید، از غضب خداوند بترسید که وقتی که غضب پروردگار آمد فقط گناهکارا را خاصتا فرا نمیگیرد، بالای همه میآید. سیل اومد خانه نمازخوان رو بینماز میشود، زمین که جنبید خانه نمازخوان رو بینماز چپه میشود. مشتونه در سر تو بگیره که غضب پروردگار بسیار سخت است، خداوند شدید العقاب است. کتابای تفسیر اولی ببینیم مفسرای که میگن حالت‌های میشود که با غضب پروردگار شهرها خراب میشود. بعضی از بزرگ‌ها با ناز و با شدقیات و خدا مراجعت میکنند پروردگار او که در بین اون مردم آدمای صالح هم بدن، آدمای خوب نمازخوان هم بدن، آدمای با تقوا هم بدن. علت هلاک شدن اونا چی است؟ الله عزوجل میگه است علتش همین است که از امر به معروف و نهی از منکر دست کشیدن. سببی با مجازات گرفتار شدن شو همیشه که دیگه امر معروف و نهی از منکر را ترک کرد. وقتی در جامعه امر به معروف و نهی از منکر ترک شد، آماده غضب پروردگار باشه که غضب خدا بالاد مستولی بشه. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه وقتی خلیفه مسلمان شد، اما اول نصیحتی که و امتان محمد صلی الله علیه و سلم کرده است همچه خلیفه باشید همین بود که تاکید کرد گفت مروا بالمعروف و انهوا عن المنکر قبل ان یسلط علیکم شرارکم و یدعو علیهم خیارکم فلا یستجاب لهم. امری به معروف کنه، از منکرات همدیگر را باز بداره پیش از او که خداوند بالای شما غضبش مستولی بگردونه و ظالما را در بالای سرت حاکم کنه، دشمنا را حاکم کنه. در اون صورت یا اون اولیاء الله تون آدمای متقیتون دعا میکنن اما دعاشو اجابت نمیشه پیش پروردگار. پیش از او که همین بلو به سر تو بیاید امری به معروف و نهی از منکر بکنه، ترک نکنه. گر بدانی که نشنوند بگوی، آنچه دانی ز نیکخواهی و پند زود باشد که خیره سر بینی و دو پای افتاده اندر بند. دست بر دست میزند که دره نشنیدم حدیث دانشمند. حتی اگر گپ تا گوش هم نکردن میگه هرچی میدانی از نیکخواهی و پند بگو، زیرا که امر پروردگار ای ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. حضرت خداوندی امر کرده است حتما در بین شما ای امتای حبیب من محمد صلی الله علیه و سلم باید اشخاصی باشند که دعوت به سوی خیر کنند، امری به معروف و نهی از منکر باشند. مؤمنای حقیقی را ببینید خداوند ستایش کرده است، میگه و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. اینا کسایی هستند که امری به معروف و نهی از منکر را هرگز ترک نمیکنند. عجیب مردای خدا بود، سبحان الله، چه شعرهای نرم زندگی میکردند. حتی کمبودی همدیگر را که میدیدن در حال در روش اصلاح میکردن. حضرت عمر میگه از بالای منبر گفت که صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر آدم خچه دیده نمیتونه، اگر من بود در فعل من، در کردار من، در گفتار من یگان غلط سهو دیده اصلاح ممکنه. میگه حضرت محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه از جاش خیست گفت یا امیرالمؤمنین وای در جاده مستقیمی، در جاده صراط المستقیم راستی، اگر به شرط کجی تا ببینید با شمشیر کج راست بگیرید. امری به معروف و نهی از منکر شرط نیست که نمیشه یا محفل کلام شود و یا ملوک که امری به معروف کن. در ذمه پدرها واجبه در خانواده‌شان امری به معروف و نهی از منکر همیشه برگزار بسازند. در ذمه شوهرها واجب است که زناشون در حتی امری به معروف و نهی از منکر کنند. در ذمه کلانای قوم لازم است که همون مقصد خوردار را همیشه تعلیم تربیت کنند. یک محفل نکاح داشتیم، شعبچه شیشتگی این شعبچه خشم خیلی به تجربه اکنیم اگه جو زن یکم شد من همون سویده ترشم خونه آباد ایتا عقل فروست ندارم نمیفهم. پدر عروس میدرویا ایمون خونه در قطعی تقویش این خونه آبادو قرار شدید
ما هم تاویش توقت نکردیم تاویو شما رئیس حساب میکنن که بنتری معرکو و اگر وکیلی خطی باشه البته وکیل میشود بگو به مرد کوی خوب خطونه حرمت کنه خطونه مورا حرمت نکنه همی خطونه حرمت کنه ای خونه آباد بگین اما تاوی عروسم این همی پدر شاید دیگه دماغی شاه پجار سوخت های دماغش خوش خواق شدم کدای گفتم نشه جورا همین مردک تعلیم دو این همی نهی از منکرای اون به هم یک خیستن یکان جو کمی شود تو که خیستی فقط را احترام میکنن اولی ترام فقط اختار تشو بته ایدار بدرو که همون داماد پوچت تا بعضورک ششنای در قیصد نیسته تلخط میکفا که من یاد اختاری نوزنی نمی برو میتوی خونو بود اخرا بخاطر احترام ایجوش نمیخیزن کنشا کوگنا میکنن یه بچه حالی گفتم شما در زمانهای طلایی زندگی کردیسته اون دورهای ما بچه بده شهر را با گیگو میزدن سر دهن جونا برای جزیرات میکردن در بالای سرشو کمر میچوشیدن اما بچه هم بچونه را بگذارم نمیگذارم که پویندوز هم میکشیدن با تختای پیش میکالتی لط شو میکردن این در یک دوره طلایی بخشم قسم شما زندگی داریم ای کجا شیدم این دوره طلایی و این همی دعوت عالی یعنی که سببگارش این همی امری به معروف و نهی از منکر و یقیمون الصلاة مؤمنای حقیقی کسایی هستند که نماز خدا را برپا می‌دارند نماز فرض خدا است نماز بزرگترین عبادت پروردگار است اگر واقعا در این محفل مجلس ما حاجت به ذکر فضیلت‌های نماز نیست همه الحمدلله اهل نماز همه اهل سجود هستند این خاندان همه الحمدلله اهل سجود و اهل تقوا و اهل مسجد هستند اما در مجموع میگیم که فردا روز قیامت اول چیزی که از بندش پروردگار سوال میکنه همین نماز بچه‌ها ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامت من عمله صلاة فردا روز قیامت اول چیزی که خداوند از بنده محاسبه میکنه همین نماز است فان صلحت فقط افلح و انجا اگر از امتحان نماز گذشتی نجات یافتی رستگار شدی ایام بالای پلیس رو تا وقتی میگذری امام غزالی میگه که همونجا شلگباومو هست شلگباوم یکمش همین نماز است پروفس که نماز داشته باشی شلگباوم میکشوار اجازت بهتر میره لیکن خمش ای همین نماز که نداشته باشی همونجا دیگه سرکلپا میره دیگه عبرت دی خود نیست ایو بالای پلیس رو پس همین مسئله نماز بسیار احتیاط کنید بچه‌ها فرزندا را تعلیم بدید من خدا را شکر میگم الحمدلله که این دیها از اون دیهاتی هست که مسجدهای آبادان زیبا دارن همین تا اومده بوری اول بود در یا بود قطعی اشاره خوی بحردین اومده بودیم خودم ضروری بوری اول همین تا اومده همین دیگه این روز شکرد وقتی نماز شام باشید که جوی در نماز مسجد هست مردم در دستور تربیه نماز خونی رفتیست فهمیدم که این شروع میگه شو داده اومدم خدا را شکر پدران را تعلیم بده بچه‌ها انا مشکلی که پدرای ما و شما را تعلیم دادن وظیفه جانی ما و شما کردن فرزندان را تعلیم بدید ساعت که مسجد میره و شرط بیدار کنید بچه جان بخیر یا خاتم برید انا از تعلیم پدر همون فرزند کمال می‌یابد از تعلیم پدر همون فرزند خوب صالح میشه هیچ کس از پیش چیزی نشد هیچ آهن خنجری تیزی نشد همه کجا یک انسان خوب صالح رو بینه با خدا قسم رشته میکنم پدر از خوب صالح در خانواده مسلمان کلان شده جای ای خودی همون پدر را دیده و با پدر تقلید کرده آداب و اخلاق یاد گرفته از اسلام آگاهی پیدا کرده خودمون که نماز نخونیم سعی کنیم که در خانواده همیشه نماز برگزار باشد برقرار باشد زنها را دخترها را امری به نماز کنید این فرمان پروردگار است تأکیدی در تأکید گفتن در مسئله نماز مسئله جدیه برادران عزیز روز محشر که جانگداز بود اولی پرسش از نماز بود پس مکن در نمازها تقصیر تا در آن روز باشد گفت نان در رسم عادت داده دست از بحر خدا نکشاده گفت یعنی عادت چی دست برای شما را در رسم عادت همسایه ها چی میگفته باشند خشتوارا چی میگفته باشند او وقتی که تو
همون کار برای همسایه و به خاطر خویش تبر میکنی، خداوند قبولش نمیکنه. بحری فخر، بحری بوش، بحری ناز، ناز برای ترس تقوا و نیاز. یا زمانایی بود که همسایه 2 دیگ آش میداخت، ایش ناموسکی 3 دیگ میکرد یا 4 دیگ میکرد. خیر احسان البته اگر بیریا باشه خداوند قبولش میکنه به یگان شک شبه. لیکن باید همین را به روز معین تعیینش نکنی، در روزهای مخصوص جداگونه نکنی. هر وقت امکان شرایطی کردن بگی آخی یگان مشکل نداره. این خیرات و احسانات این رحمت پروردگار، نعمت، اجر پاداشش اگر بیریا باشه هم به خودت میرسه و هم برای کسی را که بخشی ان شاء الله خداوند بزرگ میبره میرسونه. نه که باید که بیریا باشه، طبق عادات نباشه، طبق رسم و عادت نباشه، به خاطر الله باشه هم کاری میکرده. گرامی صلی الله علیه و سلم فرمود مل میت فی القبر الا کالغریق فی الماء. میت در داخل قبر مثل شخصی است که در دریا میافته و همین در ورطه غرق شدن است. ینتظر دعوت تلحقه من اب او او اخ او صدیق. منتظر یک کف دعا است. همین خیلی که آدمی که در آب میغلطه و غرق شده است منتظری است که یک کسی یک خوده را دراز میکنه، یگان بند میپرت و یا میکشه آب میبرورم. همون میت هم میگه در داخل قبر منتظر یک کف دعایی است که از پدر است، از مادر، از برادر، ای فرزند، ای یگان دوست براش میرسه. فاذا لحقته کانت احب الیه من الدنیا و ما فیها. و وقتی که همون خیر احسان براش میرسه براش میگه همین دنیا و تمام نوش نعمت دنیا بالاتره. سبحان الله. حضرت سعد ابن عباده صحابی بزرگ پیغمبر صلی الله علیه و سلم، حضرت سعد ابن عباده همین با قول امروزه لیچ تلخ پیغمبر بود در جنگ، لیچ تلخ رانی تلش بود. پهلوان بود، سردار قبیله خزرج انصار بود، مردی شمشیرزن، مردی ثروتمند، بسیار با دولت هم بود. هیچ وقت خونش به مهمان نبود، دیگش همیشه به جوشیده است. پدرش عبوده هم در زمان جاهلیت همون خیلی بوده است، خودش همین خیلی جوان مرد. پسرش قیس ابن سعد در سخاوت جوانمردی گوی سبقت ای تمام هم عصر هم زمانهای خودش بردگی ای شهره افاق شدگی ای. همین حضرت باره میگه در سفر بود، مادرش میگذره. وقتی اومد مادرش علاقه مرده است نزد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم اومد. گفت یا رسول الله این ام سعد قد ماتت. مادر سعد گفت از دنیا گذشته است. فای صدقه افضل. ای حبیب خدا گفت کدام صدقه از همه بهتر و خوبتر است که من در حق همین مادرم بکنم؟ حضرت گفت الماء، آب. بهترین صدقه آب است. آب بسیار نعمتی بزرگی آخی، بهترین صدقه است. من میگه حضرت رفت در همین یک منطقه مدینه که مردم احتیاج به آب داشتن، مردی کار برد چاه کند، چاهی آب رو ورد، گفت هذا لأم سعد. انا صدقه جاریه است برای ام سعد، برای مادر سعد، به ارواح مادرم. این صدقه میگم. او صدقه فقط همین نان طعام کردن نیست. این هم ببین این با صدقه جاریه تو وقتی همون چاه هست تو وقتی آبش میخرم اجر ثوابش رفته است. و حضرت صلی الله علیه و سلم بشارت داد، گفت و این الله تعالی لا يدخل على اهل القبور من دعای اهل الارض امثال الجبال. بیشک الله ذوالجلال و الاکرام برای اهل قبور، برای مرده ها را از همین دعا و خیرات و احسانات زنده ها اگر مثل که هم که باشه میبره میرسونه، حتما میرسونه، به شرطی که بریا باشه. و این هدیت الاحیاء الى الاموات الاستغفار لهم. بیشک هدیه زنده ها برای مرده ها همین طلب استغفار در حقش دعا کنه، پروردگار رو رحمت و مغفرتشون کنه، خدایا در روحای جنت مستقرشو بگردون. حقیقتا حق هم دارن. همین روزا نگاه میکنی آداب و اخلاق کاسته مردم، رفتار و کردار مردم، بعد میگوی خشاب به حال تو یک کمپیرکا و مسافدای دوره سویتی که اگر چند علم کافی نداشته، اگر چند این قدر مسجد نبود، اگر چند این قدر تعلیم و موعظه و کتاب نبود، با یک کلمه اومال جمعه را اصلاح کرده شما. خدا رحمت و مغفرت کنه. حقیقتا غیرت داشتنده تدون خدا همین یا تنبوش و هم اکثر همینجا مردمی هم دورهای
ай дар қадира мусафед меқапидад бандаи ки мешай уммати ки мешай дар масаби қан табақаро ҷавоб нагӯ ушота мекашид дар дастат медод я пеши як кас шикоят кардарам намешид бо дар хона меомадӣ мегуфтӣ бо чанд шапалоқи дига мехӯрдӣ бумбираи рӯстаи нахоти надори бандаи ки мешай ҳоли кай дар қиссашан дар даҳани дари масҷид кӯдако биҷил задестиян қиморбозӣ доранд як мусафед намегарда буда ки бачаам ами ҳаромай накунҳе я даҳан насиҳат намекунем хеле ҳақиқатан мардами ғаюру шуҷоъ буданд ҳамун чиз дар хичу ки бовар доштанд мегуфтанд гапшу таъсир дошт ҳам бача ҳами шохи дарахта нашкан ки уболай меваи напухтара накан гӯрака ки уболай ҳо гова назану ҳайвони безабонай уболай ҳами убола намефаҳмидем чие леки ҳами убола метарсидем ки ба ҳамун убол ҷомеаро ислоҳ карданд худованд раҳмату мағфират шукарад имрӯз охи алҳамдулилло ай ҳамаи чи огоҳ ҳастем ҳамаи чиза медонем тамоми шароити имконот ҳастад медонем кадомаш ҳаромай кадомаш макрӯҳи таҳримияй кадомаш макрӯҳи танзиҳияй бо вуҷуди ҳам дар қиссааш нестем парво надорем барое ки аксари гӯяндаҳо худшу амал надоранд амал ки надоранд гапшу таъсирам намекунад хиёл мекунам ай гӯш медроям ай гӯши дигар медроям меравам ҳадияи зинда барои мурда ҳами талаби истиғфорай ҳамеша дар ҳақшу дуо кунем худованд раҳмату мағфиратшон кунад худованд зиёд дар буҳбуҳаи ҷаннат мустақаршон бигардонад худованд мо зиндаҳорам ғайрату ҳиммат бита ки саъй кунем ки баъди сармон фарзанду навасҳои муъмину мусалмон боқӣ монем ки вақте мурдем ба боди фаромӯшӣ супурда нашем дар ҳақмон дуои хайр кунанд фаромӯшмо накунанд иншоалло ин модар ина ба хича кардааст худо раҳматш кунад ина навасаро ки калон кардааст тарбияш додааст мусалмон ки калонаш кардааст ҳамун хонавода дар кӯдак тарбия меёбад барои чи мегӯянд кӯдаки падардору кӯдаки бепадар барои ятим буданаш не бепадар касеро мегӯянд ки панду насиҳат нагирифтааст дар хона падардор касеро мегӯянд ки як насиҳат шинидааст панд шинидааст агарчанде падараш мурда бошадам мегӯянд ки падардор будааст одами баақл ба андеша будай ай худаш калонро эҳтиром мекунад я ахлоқу одоб дора муомилаву муошираташ ба мардум мусулмонияй пандияй неги агарам падараш дар тори сараш чихтам ки боша агар таълим надида боша мегӯянд бадбахт бепадарай яъне бетарбияй бадахлоқай ҳами касе ки кунад барои худша мекунад барои мардума намекунад иншоалло монам ки кардем мо шуморо барои худмона мекунем خداوند بزرگ خیرات و احساناتی و حمدیانش قبول و مقبول بگرداند در نامه اعمال صبر بسوزه بود پروردگار فرزنداش عالم قاری و محب به کمال برساند خداوند